نه اجاره کردم. اینجا خیلی بزرگه. بزرگ نیست روما. از اون یکی خونه اومدی فکر میکنی بزرگه. بیا اتاقتو بهت نشون بدم، بالاست. بفرمایین بفرمایین. آقا دانیال، ایشون آقا لطیفه، خیلی خوب غذا درست میکنه. راننده‌ام آوردم بیرون وایساده. باش، این سویشو بدین راننده. شما هم برید تو آشپزخونه غذا بپزید، باشه؟ همه چی هست. حقوقو صحبت کردین بهم بگی. بله چشم. بیاین آشپزخونه رو بهتون نشون بدم. اینجا اتاق منه؟ ما دیگه پولدار شدیم؟ آره. چطوری؟ سوال بدیه. تو کشو رو نگاه کن. اون صورتیه. برای منه؟ آره. ممنون. حتما خیلی گرونه. خوشت اومده؟ پس گرون شده. نکنه دارم خواب میبینم. نمیبینی.